جوینی استاد ذهبی از رسول خدا نقل میکنه. ببینید چی میگه. میگه روزی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بود، حسن ابن علی بر او وارد شد. دیدگان پیامبر که بر حسن افتاد اشک‌آلود شد. سپس حسین ابن علی بر آن حضرت وارد شد. مجددا پیامبر گریست. در پی آن دو فاطمه و علی علیهما السلام بر پیامبر وارد شدند. اشک پیامبر با دیدن آن دو نیز جاری شد. وقتی از پیامبر علت گریه بر فاطمه را پرسیدند، فرمود زمانی که فاطمه را دیدم به یاد صحنه‌ای افتادم که پس از من برای او رخ خواهد داد. گویا می‌بینم ذلت وارد خانه او شده، حرمتش پایمال گشته، حقش غصب شده، از ارث خود ممنوع گشته. فدک میگه ها. پهلوی او شکسته شده و فرزندی را که در رحم دارد سخت شده، در حالی که پیوسته فریاد میزند وا محمدا، ولی کسی به او پاسخ نمیدهد. کمک میخواهد اما کسی به فریادش نمیرسد. او اول کسی است که از خاندانم به من ملحق میشود و در حالی بر من وارد میشود که محزونت مکروبتا مغمومتا مغصوبتا مقتوله، که محزون و گرفتار و غمگین و شهید شده باشد. دیگه از این سند دیگه چی براتون بیارم؟ و من در اینجا میگویم خدا لعنت کن هر که به او ظلم کرده، کیفر ده هر که حقش را غصب کرده، خار کن هر که خارش کرده و در دوزخ او را جاودانه کن هر که به پهلویش زده تا فرزندش را سخت کرده و ملائک آمین گویند. آقا حالا رفت حضرت زهرا و این اتفاق افتاد، چرا حضرت امیرالمومنین دفاع نکرد؟ اهانت کردن، بی حرمتی کردن، ضربت زدن. علی اسدالله الغالب چرا شمشیر نکشید؟ بیاد جلو. عمل کردن حضرت به وصیت پیامبر بود. به ابن قیس هلالی صفحه 568 حضرت زهرا علیها السلام به طرف عمر آمد و فریاد زد یا ابتا یا رسول الله. عمر شمشیر را در حالی که در غلافش بود بلند کرد و بر پهلوی فاطمه زد. آن حضرت ناله کرد یا ابتا. عمر تازیانه را بلند کرد و بر بازوی حضرت زد. آن حضرت صدا زد یا رسول الله. ابوبکر و عمر با بازماندگان چه بد رفتار میکنند. علیه السلام ناگهان از جا برخاست و گریبان عمر را گرفت و او را به شدت کشید و بر زمین زد و بر بینی و گردنش کوبید و خواست او را بکشد، ولی به یاد سخن پیامبر صلی الله و وصیتی که به او کرده بود افتاد. فرمود ای پسر سخا، قسم به آن که پیامبر را به پیامبری مبعوث نبود، اگر مقدرات الهی و عهدی که پیامبر با من بسته است نبود، میدانستی که تو نمیتوانی به خانه من داخل شوی. امیر سکوت میکنه، میشینه و دیدید تو نهج بلاغه میگه ترس جان خانواده‌ام رو کردم و باید این سلاله میرسید این آن کسی که باید بیاد. چهارم، حضرت امیر بین این که اسلام رو حفظ بکنه و از حق خودش بگذره یا این که بر اون عده اندک حمله بکنه اونا رو دم تیغ بگذرونه، کدوم انتخاب کرد؟ اولی رو. اما اگر حضرت بلند میشد یک جنگ داخلی بین مسلمان‌ها پیش می‌آمد، همدیگه رو تیکه پاره می‌کردن، ایران و روم حمله می‌کردن، فاتحش خونده شده بود. نه، یه طرف پیروز می‌شد. چه پیروزی؟ مثلا اونا حضرت امیر رو به شهادت می‌رسوندن، یه کربلایی به وجود می‌آوردن، ماجرا در همونجا تمام می‌شد. خدمت شما عرض کنم امام حسن، امام حسین، حضرت زهرا، حضرت امیر به شهادت می‌رسن، اصلا نسل اهل بیت قطع می‌شد و این که نمی‌شد. خدا می‌خواد که این نسل بشه. آیه بخاری داره میگه در جلد 2 صفحه 504 داره میگه فغضبت، غضب کرد فاطمه بنت رسول الله و قهر کرد از ابابکر و با او آشتی نکرد حتی توفیه، تا روزی که وفات یافت. باز تو همون جلد 3 صفحه 252 صحیح مسلم جلد 4 صفحه 30 میگن حضرت زهرا تا لحظه‌ای که زنده بود با این قهر بود. برای چه قهر بود اگه این اتفاقا نیفتاده؟ چی بوده که قهر بود؟ راستی چرا قبر حضرت مشخص نیست؟ دختر حضرت رسول، تنها یادگار حضرت رسول، نباید یه قبرش ما بدونیم کجاست؟ مشخص باشه. چرا شبونه دفن شد؟ چرا تو تاریختون آوردید شبونه دفن شد؟ چرا آوردید که حضرت علی شبونه دفن کرد که ابوبکر و عمر با خبر نشن؟ اونا رو میرسم میگم.
بلازری در اسناب الاشراف خودش آورده جلد 1 صفحه 405 علی سلام الله علیه و اسما فاطمه علیها السلام را غسل دادند، چرا که خود او این چنین وصیت نموده بود و ابوبکر و عمر از فوتش خبر نداشتند و علی علیه السلام فاطمه را شبانه دفن نمود. ابن قتیبه در الامام و سیاست صفحه 14 ببینید چی میگه. میگه حضرت زهرا سلام الله علیها خطاب به ابوبکر و عمر فرمود، این خیلی جالبه دیگه، خداوند و ملائکه اش را شاهد میگیرم که شما 2 نفر مرا به غضب آوردید و رضایت مرا فراهم ننمودید. اگر پیامبر را ملاقات کنم حتما از شما شکایت خواهم کرد. در جای دیگه باز میگن خطاب به ابوبکر گفت به خدا سوگند در هر نمازی که بخوانم تو را نفرین میکنم. الامام و سیاست صفحه 14 مال ابن قتیبه. و در خطبه خودش حضرت زهرا در بلاغات النساء صفحه 23، شرح نهج البلاغه ابن عبدالحدید جلد 16 صفحه 11، مناقب احمد ابن موسی و کتاب خدمت شما عرض کنم سقیفه ابوبکر احمد ابن عبدالعزیز جوهری به سندهای مختلف از جمله عایشه آمده که خطبه حضرت زهرا این مسئله رو اشاره میکنه. نکته آخرم که میخوام عرض بکنم، این سند قوی تاریخی از اهل سنتی که ابوبکر اواخر عمرش لحظه جان دادن رسما اعلام کرد از حمله به خانه حضرت زهرا من پشیمانم. تاریخ الاسلام جلد 3 صفحه 118 خیلی برای این سند هست، خیلی، یعنی واقعا یه وقت زیادی میگیره اسناد اینو خوندن. تاریخ طبری جلد 2 صفحه 619 مهماشو میگم. الامامه و سیاست ابن قتیبه دینوری جلد 1، تاریخ شهر دمشق ابن عساکر جلد 30 صفحه 422 قبلی صفحه 24، شرح نهج البلاغه ابن عبدالحدید معتزلی سنی جلد 2 صفحه 46 و 47، معجم الکبیر طبرانی جلد 1 صفحه 62، معجم الزوائد هیثمی جلد 5 صفحه 202 203، مروج الذهب مسعودی شافعی جلد 1 290، میزان الاعتدال ذهبی جلد 3 109، لسان المیزان جلد 4 189، کنز العمال متقی هندی جلد 5 صفحه 631، سند شناسیش هم صورت گرفته. ابن حبان در کتاب الثقات انجام داده، ذهبی در کتاب الموقظه انجام داده، میزان الاعتدال جلد 1 صفحه 274 هم آمده. ما باید جواب حضرت رسول رو بدیم. انی تارک فیکم الثقلین، 2 تا چیز گرانبها گذاشتم، قرآن، اهل بیتم. حتی یرد علی الحوض، سر حوض روز جلسه امتحانی من معلم ازتون سوال میپرسم، آقا تنها چه کردی با اهل بیت؟ چه کردی؟ هیچی. عزیز من باید بتونم جواب بدم. یک کلام، عقل خودتو قاضی کن. بابا چی است واسه خودشه، بابا سنیه واسه خودشه. برو، گفتیم در امامت و ولایت باید خود بری تحقیق بکنی، برو تحقیق کن به این نتیجه برس.